بارک و تعالی فی کل لیلة من شهر رمضان 3 مرات. خداوند در هر شب از ماه مبارک رمضان 3 بار خودش میگه، نداره منادیش ندا میکنه. خب دقت، خودش میگه، خود این صاحب خونه میگه. فهمیدی؟ هر شب از ماه رمضان 3 بار خودش میگه این حرف میزنه به من و تو. هل من سائل و اعطی سؤلا. آخه بابا یه چیز بخوام من بهتون بدم دیگه. نشستی سر سفره من یه چیز بخواه. هل من تائب فاتوب الیه. هست یک کسی که توبه بکنه؟ منم توبهشو قبول میکنم دیگه. خب بخواه دیگه. هل من مستغفر فاغفر له. از من خدا پوزش بطلبه، منم بگم چشم، گذشت کردم از اینجا مرکز مقاومت است.